ضعیفه. خودت خوب میدونی تاوان تهمت زدن به خانواده خان چیه. به والله قسم اگه به خاطر عارف نبود هم حسین و هم اصغر رو چنان ادب میکردم که گندکاریشون رو گردن هم نندازن. عارف همینجور که کلافه داشت سرش رو این ور اون ور میچرخون، نگاهش به من گوشه حیاط افتاد. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. نگاهش خیره روی من موند و صادق خان هم که رد نگاه عارف رو دنبال کرد از دیدن من تعجب کرد. همه مات و مبهوت به صورت زخمی و لباسای پارم نگاه میکردن که اصغر فریاد زد این چرا این شکلیه؟ چرا با این سر و بست توی حیاته؟ و رو به مادرش فریاد زد مگه با تو نیستم؟ نمیگی 4 تا غریبه میان میبینن؟ فاطمه خانوم خیلی حق به جانب گفت خوبه این نسناس مگه دیدن داره؟ وقتی من داشتم به زور به همه میفهموندم گم شدن این دختر هرزه تقصیر تو نیست، خانوم از مادرش پذیرایی میکرد. الکی تو روی من وای نست اصغر با حرص سمتم اومد و دستشو برد بالا که بزنه، اما با صدای فریاد صادق خان سر جاش موند که میگفت تمومش کن اصغر. زهرا این دختره رو ببر تو و زخماشو ببند. من با صادق خان زیاد برخورد نداشتم. درست جدی بود، اما توی اون چند روز تنها کسی بود که هر بار دیدمشو بهش سلام کردم جواب سلاممو داد. تنها چیزی که نمیفهمیدم این بود که دلیل این همه کینه و دشمنی فاطمه خانوم با من چیه؟ من لیلا رو توی مراسم دیده بودم. اون از همه خوشحالتر بود. مطمئن بودم نه تنها لیلا بلکه هیچ دختری توی روستا راضی نبود زن اصغر شه. با خودم گفتم هر جور شده دلیل این نفرت رو باید بفهمم. زهرا زیر بغلم رو گرفت و لحظه آخر چشمم به عارف که چشماش قرمز شده بود و رگای گردنش متورم شده بود خورد. دلم نمیخواست این شکلی منو ببینه. بازم چشمای جذاب و مهربونش توی ذهنم ثبت شد. این حس جدیدی که چند روز بود مهمون قلبم شده بود شدیدتر شده بود. دلم میخواست ساعتها بشینم یه گوشه و اون با همون چشمای مشکی و مژه‌های بلندش به هم نگاه کنه. به بالای پله ها که رسیدم با چشمای اشکی برگشتم به سمتش. نگاهش هنوز به من بود و بقیه درگیر دعوا و کشمکش. برای من اما انگاری زمان ایستاده بود. مکث کوتاهی کردم و خیره شدم به صورت جذابش. اما بعد از لحظاتی به خودم اومدم و به زور از صورتش چشم برداشتم. وارد اتاقم شدم. روی زمین نشستم و از ته دل زار زدم. من حتی فرصت عاشقی رو پیدا نکرده بودم. زهرا رفت و سری با کمی دوا برگشت و شروع کرد با یه پارچه خیس زخممو تمیز کردن. حتی اونم از مظلومیت من گریه میکرد. آروم گفتم زهرا خانوم. گفت جانم خانوم جان. گفتم برا من گریه میکنی؟ که گفت بله خانوم جانم. وقتی گریه میکنین چشماتون از همیشه بیشتر شبیه به چشمای معصوم سیما میشه. گفتم زهرا خانوم تو میدونی چرا بیبی و پدرم نمیان پیشم؟ که گفت مگه میشه نیان؟ بیبیت اومد 2-3 بارم اومد، اما فاطمه خانوم هر سری به یه بهانه ردش کرد. بار آخر بیبیت به من گفت میترسه بیاد یه وقت تو رو بیشتر اذیت کنن. به من سپرد که مراقبت باشم، ولی آخه من چه کاری از دستم برمیاد جز رو سیاهی. خوشحال شدم که بیبی فراموشم نکرده و پرسیدم زهرا خانوم بیبی میدونه دوست مادرم هستی؟ لبخند بیجونی زد و گفت آره خانوم جان میدونه، همه چیزو میدونه. گفتم میشه از مادرم برام بگی؟ گفت قربون اون چشمای آبیتون برم. یکم غذا بخورید جون بگیرید، بعدش هم استراحت کنید. و به زور به هم چند لقمه غذا داد و کمک کرد دراز بکشم و شروع کرد به نوازش موهام و ادامه داد من همه چیزو براتون تعریف میکنم. من کمکتون میکنم اصغر رو مطیع خودتون کنی. زمین گرد خانوم، شما بی دلیل اینجا نیستی و مطمئنم اصغرم بی دلیل دست روی شما نذاشته. شما باید قوی باشی. باید انتقام مادرتو از فاطمه مارصفت بگیری. صبور باش، همه چیزو میفهمی. با تعجب گفتم انتقام مادرم؟ مگه فاطمه چه بلایی سر مادرم آورده بود؟ آروم بهم گفت خانوم جان
فعلا استراحت کنید، وقت هست، براتون تعریف میکنم. اونقدر خسته بودم که بدون اینکه حرفی بزنم و مقاومتی کنم چشمامو رو هم گذاشتم. بیهوش شدم. اون شب نفهمیدم اصغر اومد توی اتاق بخوابه یا نه، اما هرچی که بود کاری به کارم نداشت. دمدمای صبح بود که با صدای فاطمه خانوم از خواب بیدار شدم که میگفت یالا بلند شو، اومدی اینجا مفت بخوری و بخوابی، دیگه استراحت بس دختر. سریع از جام بلند شدم و زیر نگاه سنگینش به سختی با بدنی که از شدت کتکای دیروز درد میکرد رخت خوابم رو جمع کردم. دستامو کنارم جمع کردم و روبروش ایستادم و گفتم خانم جان، من چه کاری باید انجام بدم؟ که گفت برو حیاطو جارو کن، بعدش هم میری مطبخ. بعدم زیر لب گفت استبلم به وقتش تمیز میکنی، الان نمیخوام زیاد بوی گند بگیری. همون جور که بغض کلامو گرفته بود گفتم چشم خانم. که گفت ده برو دیگه، چرا وایسادی منو بر رو بر نگاه میکنی؟ پاتون کردم و از اتاق بیرون اومدم، اما فاطمه خانوم در اتاق پشت سرم بست. تعجب کردم، ولی با خودم گفتم حتما میخواد وسایل رو ببینه. جارو رو از گوشه حیاط برداشتم و نگاهی به اون حیاط بزرگ انداختم. خم شدم که جارو کنم، اما از درد کمر آخه بلندی گفتم که زهرا از راه رسید و گفت ای وای، خدا مرگم بده خانوم، شما چرا؟ گفتم فاطمه خانوم گفته جارو کنم، تو هم برو مطبخ، بیاد اینجا ببینتت واسط بد میشه. مستعسل گفت اما خانوم. نذاشتم حرفشو تموم کنه و گفتم برو زهرا خانوم، منم اینجا که تموم بشه میام پیشت، کارت دارم. باید امروز هر طور شده بود از مادرم میپرسیدم. سری حیاط رو جارو کردم و به مطبخ رفتم. پایی که از قضیه دزدیدنم ورم کرده بود تازه داشت بهتر میشد که از کتک دیروز بازم احساس درد وحشتناکی داشتم. زهرا خانوم داشت سیب زمینی پوست میگرفت. چاقو رو برداشتم که کمکش کنم و گفتم زهرا خانوم، قول دادی از مادرم بگی. لبخندی زد و گفت من و سیما و همین فاطمه خانوم دوستای صمیمی بودیم، اونقدر صمیمی که در روز اگه 3 بار دیدنمون میشد 2 بار آسمون خدا رو به زمین می آوردیم. سیما خیلی مهربون بود، مثل الان شما، زیبا بود، چشماش دنیایی بود. و به سمتم خم شد و ادامه داد اما فاطمه خانوم نه، از همون اول خورده شیشه داشت. هرچی من به سیما گفتم توی گوشش نرفت، آخرم زهر خودشو ریخت. با تعجب نگاش میکردم و گفتم چی کار کرد؟ زهرا خانوم چشمش رو که خیس‌تر شده بود با گوشه چارقدش پا کرد و گفت سیما مثل خواهرم بود، خواهر قشنگم عاشق شد. من رو ابرا بودم، براش خوشحال بودم. یه روزی که رفته بودیم توی کوه پی بازی، یه پسر 4 شونه موبور دیدیم. از زیباییش هر چی بگم کم گفتم. برازنده سیما بود، انگار خدا ساخته بودشون برا هم دیگه. عاشق هم شدن، خیلی زیاد. مثال عشقشون هنوز که تا هنوزه ندیدم. گفتم مادرم عاشق شد. عاشق کی؟ زهرا خانوم لبخند تلخی زد و گفت صادق خان. اینه بلندی کشیدم و گفتم همین صادق خان؟ گفت آره خانوم جان، عاشق همین صادق خانی که از غم سیما، از جلال و زیباییش چیزی جز چین و چروک و موی سفید باقی نموند. تعجب کردم و سری پرسیدم پس چی شد؟ زهرا خانوم ادامه داد والا خانوم، از روزی که صادق خان افتاد پی سیما ورق برگشت. فاطمه خانوم هر روز به یه بهونه‌ای سعی می‌کرد سیما رو آزار بده. هر چقدر توی گوشش خوندم این دختر داره حسادت زندگی تو میکنه، حرف تو گوشش نرفت که نرفت. صادق خان اون وقتا خیلی میومد محل ما که شاید اتفاقی چشمش به سیما بخوره. بالاخره پسر یکی از زمیندارای بزرگ بود. دخترها هم هوش و عقل از سرشون میپرید با دیدنش. اما هیچکس جز ما 3 خبر نداشت که صادق خان برای یه لحظه دیدن آبی چشمای سیما روزی چند ساعت توی محل ما میچرخید. کم کم با پسرای محل هم عیاق شده بود و به همه سپرده بود که کسی سمت ما 3 نیاد. اون روزا رو خوب یادمه. فاطمه خیلی خوشحال میشد از غیرتی که صادق خان به بهانه سیما سر ما 2 نفرم خرج میکرد که مبادا اسم عشقش سیما روی زبون مردم بیفته. از لفظای قشنگی که زهرا خانم برای عشق مادرم و صادق خان به کار برد دلم گرفته بود و با خودم میگفتم یعنی اگه زن اصغر نمیشدم
منم میتونستم عشق رو تجربه کنم و به چشمای عارف فکر کنم. زهرا خانم ادامه داد: یادم یه بار از پیچ کوچه گذشتم که دیدم فاطمه با لباس نونوار که فقط تو عروسی‌ها میپوشید جلوی صادق خان رو گرفته بود و داشت ریز ریز میخندید. بعدم دیدم یه دستمال گلدوزی شده به سمتش گرفت و یه چیزای زیر لب بهش گفت. درست نمیشنیدم چی میگه، اما از لب‌هایی که گل انداخته بود خوب میشد فهمید که چی داره زیر گوش صادق خان میگه. اگه بگم از حرص آتیش شدم و گر گرفتم، دروغ نگفتم. دویدم رفتم پیش سیما، همه چیزو بهش گفتم، اما باور نکرد. نه که باور نکنه و فکر کنه دروغ میگم ها، نه. میگن آدمی که قلبش پاکه بدیای دیگرون رو برون نمیاره. سیما مطمئن بود از عشق صادق خان، مطمئن بود، اما خبر نداشت بدی فاطمه میچربه به عشق صادق خان. زهرا خانوم به اینجای صحبتش که رسید، نم اشکی که تو چشماش جمع شده بود رو با گوشه چارقتش پاک کرد و ادامه داد: هی خانوم جان، روزگار چرخید و چرخید، شب روز شد و روز شب شد. فاطمه کم کم از ما فاصله گرفت. سیما غرق عشق صادق خان و صادق خان دلگرم چشمای آبی سیما بود که یه روز توی ده چو افتاد فاطمه حامله است. از هر کی میپرسیدی از کی، جواب میداد صادق خان. به اینجا که رسید دستی کشید توی صورتم و گفت: چشمای آبیت رو وقتی اشکی میشه تو آینه دیدی؟ در جواب حرفش هیچی نگفتم که گفت: وقتی خبر رو به سیما داده بودن و اومد پیشم چشماشو خوب یادمه. طوفان شده بود. اومد پیشم و گفت میخواد با صادق خان حرف بزنه. ازم خواست کمکش کنم. کمکشم کردم. برای اولین بار و آخرین بار با صادق خان حرف زد. پرسیدم یعنی مادرم و صادق خان هیچ وقت جز اون بار با هم حرف نزده بودن؟ پس چه جوری عاشق هم بودن؟ زهرا خانم گفت: ای بابا خانم جان، حرف دلو به زبون آوردن احتیاجی نیست. همین که همو میدیدن صادق خان سینه سپر میکرد و سیما لپاش گلگون میشد. اینا یعنی عشق. سیما دختر نجیبی بود، هیچ وقت پاشو خطا نذاشت. گفتم: خب مادرم صادق خانو دید؟ بله خانم. خبر بردم برای صادق خانو، کشوندمش لب رودخونه. مادرتم اومد. من دور وایسادم، ولی دیدم صادق خان جلوی پای مادرت زانو زد و اشک ریخت. صداشو بالا برد و از ته دل فریاد میزد کاری نکرده. قسم خورد، گریه کرد. الهی بمیرم. گوشه دامن سیما رو گرفته بود و میبوسید و میگفت هیچ وقت بهش خیانت نکرده. دیگه توی این چند سال هیچ وقت صادق خان رو اونقدر درمونده ندیدم، جز روزی که خبر مرگ مادرت رو شنید. مادرت باور داشت صادق خان خیانت نکرده، منم باور داشتم، اما مردم ده نه. همیشه باور داشتن و هنوزم دارن که اصغر پسر صادق خانه. آخرم از حرف و حدیث مردم پدر صادق خان رفت خواستگاری فاطمه و اونو به آرزوش رسون. شب عروسیشونو خوب یادمه. سیما خودشو زیبا کرد، زیباتر از هر شبی که بود. لباس قرمزی پوشید و چارقد سفید رنگی که با گلای قرمز تزیین شده بود روی سرش انداخت. هر تیکه لباسی که می پوشید فقط اشک می ریخت. منم به پاش التماس می کردم این کارو با خودش نکنه، اما گفت نه، میخوام با چشمای خودم ببینم که همه چیز برام تموم شه. شب عروسی رسید. چه عروسی! پدر صادق خان برای تک به سرش سنگ تموم گذاشت. با سیما رفتیم نشستیم توی جمعیت. فاطمه به چشمای اشکی سیما زل زده بود و حریصانه میخندید. آخر سرم طاقت نیورد و اومد و نیش خودشو زد به سیما و گفت: صادق همیشه منو دوست داشت، اما تو دختر قشنگی بودی، واسه همین میخواست بی‌آبروت کنه. من نذاشتم. برو خدا رو شکر کن. دیگه هم به صادق فکر نکن. مادرت هم فقط نگاش میکرد. لام تا کام هیچی جوابش نداد. منم که حسابی هرسی شده بودم به جای سیما جوابشو دادم و گفتم: تو چقدر مهربونی که به جای بی‌آبرو شدن سیما خودتو بی‌آبرو کردی. البته میبینی که خانم جان، دارم تقاص طرفداری از مادر سیما رو پس میدم، اما میارزه. همون جور که هزار جور فکر و سوال توی سرم میچرخید به زهرا خانم گفتم: بعدش چی شد؟ گفت: هیچی خانم جان. صادق خان اون شب چشم از سیما بر نداشت. سیما هم یه لحظه آروم و قرار نگرفت. هر جور بود اون شب کذایی تموم شد. یادم سیما بعدش افتاد توی جا. لاغر شده بود، مثل یه بچه 5 ساله.
یه بار مادرش بدو اومد در خونه ما. آخه همسایه بودیم. دست به دامن مادرم شده بود که به دادش برسه. میگفت وشم از دستم رفته. همون موقع با مادرم رفتیم بالا سرش. دیدیم نفسش بالا نمیاد. به بدبختی به هوش آوردیمش. اون موقع ها بود که آقات پا پیش گذاشت. آقاتم خاطرخواه سیما بود. پا پیش گذاشت تا بپرونه از سر سیما یاد صادق خان رو. موفقم شد. نه که بگم صادق خان رو فراموش کرد. نه. اما دیگه وفادار پدرت موند و به قول خودش شب عروسی عشق صادق خان رو توی پستوی قلبش خاک کرد. گفتم زهرا خانم، شما میدونی اصغر پسر کیه؟ چینی به ابروش داد و گفت والا خانم جان، من نمیتونم گناه کسی رو بشورم. خدا میدونه. هیچ کس نفهمید. میگم که همه فکر میکنن پسر صادق خانه. ولی اگه چیزی هم باشه کسی جز فاطمه خانم خبری نداره. بعدم صورتش رو جلو آورد و ادامه داد اما خانم جان، خودتون بعدن میفهمین این پسر نه قیافه شبیه به صادق خانه نه اخلاقش. اما پری خانم خواهرش انگار سیبیه که از وسط با صادق خان نصف شدن. هرچند اونم بعد چند سال خلق و خوی مادرش رو گرفته ولی ذاتش بد نیست. گفتم زهرا خانم، مادرم پدرم رو دوست داشت. لبخندی روی لباش نشوند و گفت خانم جان، بعد از ازدواج صادق خان و فاطمه روزگار بلاهای بدی سر من آورد و از مادرت فاصله گرفتم و شدم کلفت کسی که ازش بیزار بودم. از زندگی مادرت زیاد خبری ندارم، اما خدا شاهده که پاکتر از سیما هیچ جا ندیدم. تو رو خدا یه وقت فکر بد راجع به مادرت نکنی. همون روزی که به آقات بله گفت تو یه گوشم گفت من صادق و دیگه به یاد نمیارم. ولی از خدا بخواه مهر سردار رو به دلم بندازه. میگفت من نفسم حقه. هرچند خبر نداشت نفسم اونقدر ناحقه که غذا که نه، زهر مار خونه فاطمه رو بخورم و دم نزنم. پاشم خانم جان، الاناست که صدای فاطمه خانم در بیاد. 1 ساعتی هست مشغولی. همونطور که زهرا خانم پا می شد گفتم میشه بیشتر برام بگی؟ گفت الان نه خانم، ولی میگم به وقتش. بلند شدم و کنارش ایستادم که در گوشم گفت من روزی که به این خونه اومدم به سیما قول دادم انتقام بگیرم. اون نذاشت. گفت اگه کاری کنم هیچ وقت منو نمیبخشه. بعد از مرگشم دلم نیومد حرفشو زمین بذارم. با خودم گفتم یا این آدم خودش سر به راه میشه یا خدا تقاصشو میگیره. اما دیدم نه. تو سرم یه فکرایی دارم. نمیذارم یادگار سیما رو هم نابود کنه. فقط کافیه تو بخوای خانم. از حرفاش تعجب کرده بودم و گفتم زهرا خانم، اگه مادرم نخواسته پس منم نمیخوام. راستی مادر حسین دخترش رو پیدا کرد. گفت آره خانم جان، گویا پسر همسایه رو میخواسته. با هم فرار کرده بودن اما پیداشون کردن و دیشبم عقدشون کردن. گفتم اون پسرش چی؟ چشم و ابرو مشکیه، انگار برای صادق خان خیلی عزیزه. درسته؟ زهرا خانم گفت آقا عارف رو میگی خانم جان، خدا حفظش کنه ایشالله. صادق خان همه ی حساب و کتابش رو میده دست اون. سواد داره خانم جان، حلال و حروم سرش میشه. چشم پاکه. کیه که عارف فراش عزیز نباشه؟ با حرفای زهرا خانم ناخودآگاه توی دلم قند آب شد. اما به خودم نهیب زدم و گفتم این کار اشتباهه. آخه من دیگه زن اصغر بودم. حق نداشتم به پسر دیگه ای فکر کنم. که همون موقع صدای فاطمه به گوشمون خورد که زهرا رو صدا میزد. زهرا با عجله پا تند کرد سمت فاطمه خانم و همون جور که پیشش میرفت صدای فاطمه خانم رو شنیدم که میگفت این دختریه پاپتی رو بفرست خونه آقاش. بیبیش مرده. صدای فاطمه خانم توی گوشم تکرار میشد. چشمام سیاهی میرفت. احساس میکردم در و دیوار دور سرم میچرخه. دست و پام خشک شده بود. تمام بدنم شروع کرد به لرزیدن. زهرا خانم دوید سمتم و گفت یا ابوالفضل خانم جان، اسرا خانم، حالتون خوبه؟ چیزی نفهمیدم و از هوش رفتم. چشممو که باز کردم زهرا خانم توی صورتم آب میپاشید و یکی دیگه از خدمه تون تون بالای سرم آبغن هم میزد. فاطمه خانومم دست به سینه ایستاده بود. تا چشممو باز کردم گفت پاشو دیگه دختر، کم سیاه بازی برامون در بیار. انگار چی شده؟
با حرفاش بغضی که نشسته بود توی گلوم ترکید و با گریه گفتم فاطمه خانم، تو رو خدا بگید بیبیم چی شده؟ که همونطور که بی تفاوت نگاه میکرد گفت من چه میدونم، خبر آوردن مرده، خودت برو ببین چه خبره. بعدشم از مطبخ بیرون رفت. از جا بلند شدم و دویدم سمت در عمارت. زهرا خانم هراسون پشت سرم میدوید. انگار تازه فهمیده بودم چه خبری شنیدم. دعا میکردم اینم کینه فاطمه خانم باشه و برای آزار من همچین خبری بهم داده باشه. توی کوچه پس کوچه ها میدویدم و اسم بیبی رو فریاد میزدم. نفسم بالا نمیومد. احساس میکردم روح از بدنم بیرون رفته. بالاخره سر کوچه‌مون رسیدم. جمعیت زیادی جلوی در خونمون جمع شده بودن. پدرمو از دور دیدم. لباس مشکی تنش بود و تمام سر و صورتش خاکی بود. همونجا ایستادم و زیر لب نالیدم بیبی. با کمک زهرا خانم به سمت خونه راه افتادم. هیچ وقت اون روز رو فراموش نمی‌کنم. صدیقه‌ای که نگران بهم چشم دوخته بود. مادر حسن که بهم نزدیک شد و گفت الهی بمیرم برای بخت شومت. جمعیتو کنار زدم و روبروی پدرم ایستادم و گفتم پدر جان. گفت اسرا دخترم اومدی؟ به سختی لب باز کردم و گفتم بیبی کجاست پدر؟ اما جوابی جز حقیق نشنیدم. یعنی این مردی که جلوی صورتم ایستاده بود و اونقدر شکسته شده بود سردارخان پدرم بود. سردارخانی که هیچ وقت گریه‌شو ندیده بودم و الان داشت مثل بچه‌ها زار میزد. جرئت نمی‌کردم وارد خونه شم. میترسیدم حقیقت باشه. میترسیدم بیبی نیاد استقبالم. میترسیدم صدای اسرا مادر گفتنش رو نشنوم. خوب یادم از خدا خواستم جونمو بگیره. اما همش یه خواب باشه. با صدای صدیقه به خودم اومدم که گفت اسرا جان بیا داخل. با زهرا خانوم زیر بغلمو گرفتن و به زور بردنم سمت خونه. خونه‌ای که دیگه بوی نفس بیبی داخلش پخش نمیشد. به خودم اومدم. جلوی در اتاق ایستاده بودم. بیبی وسط اتاق بود و یه ملحفه سفید روش انداخته بودن. صدیقه آروم توی گوشم گفت عذاب نکشید اسرا جان. صورتمو به سمت صدیقه چرخوندم. توی چشماش نگاه کردم و گفتم چی گفتی صدیقه؟ گفت بیبی رو میگم. عذاب نکشید. توی خواب با آرامش رفت. مات و مبهوت نگاش میکردم و گفتم کجا رفت صدیقه؟ بعدم برگشتم سمت بیبی و داد زدم کجا رفتی بیبی؟ کجا رفتی و منو تنها گذاشتی؟ شروع کردم به جیغ زدن. توی صورتم میزدم و فریاد میکشیدم. به بیبی نزدیکتر شدم. کنارش زانو زدم و آروم ملحفه رو از روی صورتش کنار زدم. آروم خوابیده بود. روی لبش لبخند بود. با دست صورتش رو نوازش کردم و گفتم بیبی مگه قول ندادی هر وقت بیام اینجا منتظرم باشی؟ پاشو بیبی ببین اومدم. چرا خوابیدی؟ بیبی نذاشتن تو رو ببینم و رفتی. بیبی من که مادر نداشتم. تو مادرم بودی. الان بدون تو چه کار کنم؟ تو رو خدا بیدار شو. دستاشو توی دستم گرفته بودم و تون تون بوسه می زدم. التماس می کردم بیبی من از این درد می میرم به خدا. دلت میاد. دامنمو کنار زدم و به پای کبود شدم دست زدم و گفتم پاشو بیبی ببین با هم چی کار کردن. پاشو نجاتم بده. پاشو برام دوا درست کن. پاهام درد میکنه بیبی. بدن سرد بیبی رو محکم توی آغوشم فشار میدادم و مثل دیوونه ها مدام تکرار میکردم تو هیچیت نیست. تو فقط خوابیدی و بیدار میشی. الان خسته ای. زهرا خانم و صدیقه سعی میکردم بلندم کنن. اما من فقط جیغ میزدم و میگفتم ولم کنین. خودم رو محکم به بیبی چسبونده بودم و میگفتم بلند شو بیبی. منو روی پاهات بخوابون. سرمو نوازش کن. بیبی غلط کردم رفتم. نکنه از غم من میخوای بری. با هر بدبختی بود زهرا خانم و صدیقه منو از بیبی جدا کردن. سید اومد و گفت درست نیست جنازه روی زمین باشه. بیبی رو بلند کردن و به سمت قبرستون ده میرفتیم. توی راه مدام جیغ میزدم و به سر و صورت خودم چنگ مینداختم و اگه زهرا خانم و صدیقه نبودن شاید همونجا بلایی سر خودم می آوردم. به نظرم هیچ دردی بدتر از اون توی دنیا نبود. من که چند سالم بود که این همه مصیبت دیده بودم. اونم توی کمتر از یه ماه. به قبرستون که رسیدیم برای بیبی نماز میت خوندن. هیچ کس نفهمید اون روز من چی کشیدم. وقتی بیبی رو توی خاک گذاشتن و
جلوی چشمام روش خاک ریختن. اون لحظات مرگو به چشم دیدم. احساس می‌کردم روی خودم خاک ریختن و نفسم بالا نمی اومد. کم کم همه از قبرستون رفتن و من به اصرار موندم. زهرا خانم کنارم نشسته بود. اشک از چشمام بی صدا پایین میریخت. با صدای خشدار و لرزونم گفتم: زهرا خانم. گفت: جانم خانم جان، الهی بمیرم براتون. گفتم: گفتی بیبی چند بار اومد دیدنم امارت. سرشو زیر انداخت و گفت: الهی کفن کنن فاطمه رو خانم، 2-3 باری اومدن. گفتم: گفتی فاطمه خانم نذاشت ببینمش؟ همون جور که سرش زیر بود گفت: بله خانم، هر بار به یه بهونه‌ای ردشون کردن. با چشمای سرخ و خشمگینم به سمت زهرا خانم برگشتم و گفتم: کفن میکنم، با همین دستام کفن میکنم کسی رو که حسرت آغوش بیبی رو به دلم گذاشت. خم شدم و روی خاک بیبی بوسه‌ای زدم و گفتم: منتظرم باش، زود میام پیشت بیبی. بعدش از جا بلند شدم و به سمت عمارت صادق خان راه افتادیم. زهرا خانم پشت سرم میدوید و حرف میزد، اما من از حرص و عصبانیت و افکاری که توی ذهنم داشتم هیچ چیزی نمیشنیدم و مدام با خودم زمزمه میکردم: من اسرا، دختر شجاع سردارخان، دختر چشم رنگی سیما، زیباروی روستا، اسیر شدم. اسیر هوا و هوس اصغر فاسق و بدکاره روستا، اسیر خشم و نفرت دیرینه فاطمه مارصفت، اسیر بزدل بودن حسین. کمتر از 1 ماه همه چیزمو از دست دادم. خونه امن پدرمو، رفیق روزای سختم حسن، آغوش گرم مادری بیبی، فرصت عاشقی کردن. اما من خاک میکنم همه روزای گذشته رو، ولی نمیگذرم. نه از اشک و بغض مادرم، نه از درد بیامون پدرم، نه از چشمای خیره به راه و منتظر بیبی. خورد میکنم دستی رو که به هم تعرض کرد و خوشحال بود. کر میکنم گوش کسی رو که التماسامو نشدید و منو به اصغر سپرد. لال میکنم زبون کسی رو که بیبی رو از در خونم روند و حسرت آغوششو به دلم گذاشت. بیبی، یادت گفتی دل نشکون؟ اما من میشکونم دل کسی رو که دل منو، دل مادرمو، دل بیبیم رو شکوند. گفتی دل خوش به خدا باشم، خدایی که از دل شکسته مادرم سیما گذشت. قسم به خاک تازه ریخته شده روی قبر بیبی فاطمه رو رسوای عالم میکنم. داغ عزیزش رو به دلش میذارم. زندگیشو جهنم میکنم. روزگاری میسازم که 1000 بار از مادرم حلالیت بخواد. سرنوشتی براش رقم میزنم که توی لجن و کثافت خودش دست و پا بزنه. میگذرم از خودم و زندگیم، اما فاطمه رو با خودم جوری پایین میکشم که هیچ دستی به فریادش نرسه. قول میدم، قسم میخورم به خاک عزیز ترینام، به بغض پدرم که عمارت صادق خان رو برای فاطمه تبدیل به خرابه میکنم. نزدیک در عمارت بودیم که ایستادم و گفتم: زهرا. سری خودشو به هم رسوند و همونجور که نفس میزد گفت: جانم خانم. دستاشو گرفتم و گفتم: کمکم کن. برقی تو چشماش دیدم و گفت: هر چی بخوای خانم جان. گفتم: کمکم کن فاطمه رو نابود کنم. زهرا همونجور با چشمای گرد شده و ذوق به هم نگاه کرد و گفت: قربونت برم خانم جان، یه لحظه هم به من شک نکن، خودم تار تار موهاشو میکنم. لبخندی زدم و گفتم: نه تو نه اصغر، کمک کن کاری کنم فاطمه به دست حرومزاده خودش اصغر نابود شه. اصغر باید مطیع من شه. زهرا که انگار از حرفم خوشش اومده بود دستی به صورتم کشید و گفت: چشم خانم جان، با این زیبایی ساده ترین کار رام کردن پسر هوسباز فاطمه است. گفتم: اما من هیچی نمیدونم، کمکم میکنی؟ دستمو محکم گرفت توی دستاش و گفت: تا پای جونم کنارتون هستم. شما یادگار رفیق قدیمی و صمیمی من هستین. چشمامو روی هم گذاشتم و زهرا خانم رو محکم بغل گرفتم و عطر تنش رو بو کشیدم و اعتماد کردم به زنی که تنها کسی بود که توی اون عمارت حس می‌کردم منو از صمیم قلبش دوست داره. از در که وارد شدم اصغر توی حیاط ایستاده بود و با عصبانیت به سمتم اومد و گفت: معلومه کجایی؟ اومدم خونه آقات نبودی. چشممو پر از اشک کردم و گفتم: ببخشید، سر خاک بیبی بودم. زهرا سری خودشو به همون رسوند و گفت: بله آقا جان، منم بودم پیششون. اصغر با همون چشمای سرخ گفت: یالا برو داخل، تو حیاط وای نستا. وارد اتاقم شدم.
جانماز مادرم رو برداشتم. تسریع بیبی رو بوسیدم و دور دستم پیچیدم. برای بیبی نماز خوندم و اشکامو پاک کردم. زهرا وارد اتاق شد و گفت خانم جان خوب به حرفام گوش بده. ببین چی میگم. اصغر رو اینجوری نگاش نکن. خیلی احمق‌تر از این حرفاست. از بچگی کوبوندن تو سرش. صادق خان که هیچ وقت روی خوش بهش نشون نمیداد. فاطمه هم هر بار اعصاب نداشت با کتک زدن این بیچاره خودش آروم میکرد. یکم مهربونی کنی غلام حلقه به گوشت میشه. امشب حالتون خوب نیست. اگه خواست نزدیکتون شه با زبون نرم باهاش حرف بزنید. راضی میشه. یکم قربون صدقش برید مثل موم میشه تو دستتون. گفتم اما نمیتونم زهرا خانم. من ازش بیزارم. گفت شما الان چند دقیقه پیش به من چی گفتین؟ فقط تحمل و صبر توی این راه کمکتون میکنه. زهرا حرفاشو زد و از اتاق بیرون رفت. توی آینه نگاهی به خودم کردم. چشمام ورم کرده بود و قرمز شده بود. شب از راه رسید و اصغر به اتاق اومد. بهش سلام کردم. اما جوابمو نداد. تعلل نکردم و گفتم ببخشید اصغر خان. از من ناراحتید؟ با عصبانیت گفت با اجازه کی امروز رفتی؟ آب دهنم و قورت دادم و به سختی گفتم قربونتون برم آقا. مادرتون اجازه دادن. وگرنه من دیگه میفهمم شما شوهر من شدید و اجازم دست شماست. اما امروز خبر رو که شنیدم و خانم جانم گفت برو دست خودم نبود. رفتم. ببخشید. دیگه تکرار نمی کنم. اصغر که از لحن صحبتم هم متعجب شده بود و هم خوشحال گفت آفرین. دیگه تکرار نکن. زیر لب گفتم چشم آقا. نگاهی به من انداخت و گفت حالا بیا اینجا ببینم. رفتم کنارش نشستم. بو بردم قصدش چیه. پیش دستی کردم و گفتم اصغر خان من حالم خیلی بده. میشه بخوابیم؟ کنار شما آروم میشم. احساس میکردم توی دل اصغر قند آب میشه از اینکه اونقدر تحویلش گرفته بودم. خنده‌ای کرد و گفت آره درست میگی. حالت خوب نیست. جا رو بنداز بخوابیم. سری رخت خوابو بند کردم و دراز کشیدم. اصغر از پشت بغلم کرد و من تا سحر پلک روی هم نذاشتم و اش ریختم. صبح که بیدار شدم اصغر رفته بود. داشتم اتاقو مرتب میکردم. همون جور که لحاف رو گوشه اتاق میذاشتم احساس کردم دستم به چیزی خورد. چند بار دست زدم. انگار یه چیز سفت داخل رخت خواب بود. به کمک سنجاقی گوشه رخت خواب رو شکافتم و چشمم به یه کاغذ خورد. خواستم بازش کنم اما پشیمون شدم. سری به مطبخ رفتم و رو به زهرا خانم گفتم سلام زهرا خانم. برگشت سمتم و گفت سلام دورتون بگردم. زود بیدار شدید. چی شد؟ گفتم چی شد؟ گفت اوا دیشبو میگم دیگه. گفتم آهان کاری که گفتید کردم. نگران نباشید اتفاقی نیفتاد. خنده‌ای کرد و گفت خب خدا رو شکر. میدونستم خوب بلدی کارتو انجام بدی. سری کشوندمش گوشه مطبخ جوری که بقیه خدمه نبینن و کاغذو توی دستش گذاشتم و آروم گفتم زهرا خانم این توی لحافم بود. زهرا نگاهی به کاغذ کرد و گفت کار فاطمه خانومه. دعاست. نقل و نبات جیبشه. حتما دیروز رفتیم سر خاک اینو گذاشته تو رخت خوابتون. گفتم دیروز که منو فرستاد حیاط عمارت رو جارو بکشم مون توی اتاقم. زهرا خانم گفت آهان پس بگو. خوب کردید بازش نکردید خانم. بعضی از این دعاها سنگینن. اگه بازش کنید نحسی میفته روتون خدای نکرده. پوزخندی زدم و گفتم نحسی افتاده روم زهرا خانم. گفت نگید اینجوری خانم جان. من فردا اینو میبرم نشونه یه دعا نویس میدم باطلش میکنم. شما هم بیشتر حواستو جمع کن. همونجور که حرف میزدیم صدای فاطمه خانم حرفمونو قطع کرد. میبینم که سحرخیز شدن خانم. زهرا یه جوری ماهرانه دعا رو زیر لباسش قایم کرد که از این همه زبر رنگی خندم گرفت. نگاه سردی به چشمایی که ازش بیزار بودم کردم و گفتم صبح بخیر خانم جان. داشتم براتون صبحانه آماده میکردم. شما برید بالا میارم خدمتتون. نگاه متعجبی به هم انداخت و گفت لازم نکرده. معلوم نیست چه فکرش رو میداری. زهرا یالا یه چیز بیار بخورم. امروز کلی کار دارم. باید برم جایی. زهرا سری گفت چشم خانم جان. بعدم از مطبخ بیرون رفت. توی دلم گفتم چیز خور کردنت خیلی کار کوچیکیه. پشت سرش از مطبخ خارج شدم. گوشه گوشه خونه رو چک کردم. میخواستم چم و خم همه چیز دستم بیاد. همونجور که توی راه پله عمارت راه میرفتم
در یکی از اتاقا باز شد و صادق خان به همراه عارف از در بیرون اومد. هر دو جا خوردیم. به هم خیره شده بودیم که با صدای صادق خان به خودم اومدم که میگفت عروس چیزی میخوای؟ تپش قلب گرفته بودم و با صدای لرزون گفتم نه صادق خان. حوصله‌ام سر رفته بود. داشتم این اطراف میچرخیدم. گفت حالت بهتره؟ چیزی احتیاج نداری؟ تعجب کردم. اون تنها کسی بود که توی این چند روز حالمو پرسیده بود. به چشماش نگاه کردم. صحرا درست میگفت. غم بزرگی توی چشماش بود که مطمئن بودم حالا که چهره سیما رو توی صورت من دیده غم چشماش از قبلا بیشتر شده. گفتم خوبم صادق خان، ممنون. و از سر راهشون کنار رفتم و گوشه ایستادم. وقتی داشت رد میشد گفت عروس چیزی احتیاج داشتی به خودم بگو. زیر لب گفتم چشم حتما. سنگینی نگاه عارف رو حس میکردم. قلبم در حال ذوب شدن بود. از کنارم رد شدن و من از پشت سر نظاره‌گر قامت رعنای عارف شدم. از جلوی چشمم که ناپدید شدن انگار آب یخ روی سرم ریختن. حالم دست خودم نبود. میدونستم عاشق شدم. اما یه عشق ممنوعه بود. برگشتم و به راهم ادامه دادم که صدایی منو پشت در اتاق فاطمه خانم کشون. دور و برم رو نگاه کردم و وقتی مطمئن شدم کسی اون اطراف نیست گوشم رو به در چسبوندم. شنیدم که میگفت حواستو خوب جمع کن. وقتی بیرونم نمیخوام آب از آب تکون بخوره. پشه تو این خونه جنبید. من باید خبردار شم. فهمیدی؟ کسی که مورد خطاب فاطمه خانم بود و از روی صداش متوجه شدم زیور یکی دیگه از خدمه های عمارت گفت چشم خانم جان، خیالتون راحت. پا تند کردم و جایی که دید نداشت پنهون شدم. فاطمه به همراه زیور از اتاق بیرون اومد. چند دقیقه همونجا موندم. وقتی که مطمئن شدم رفتن، آروم و پاورچین به سمت اتاقش رفتم. دلم میخواست ببینم اون تو چه خبره. وارد اتاق شدم. توی اتاق یه قالی قرمز رنگ دستباف فن شده بود و کنار اتاق یه گنجه چوبی زیبا بود. روی تاقچه لاله های آبی رنگ و آینه فیروزه‌ای. وسیله زیادی توی اتاق نبود. یه سری مجسمه های چوبی و وسایل تزئینی. چیز مورد توجهی ندیدم. واسه همین از در اتاق بیرون اومدم. دختر صادق خان، خواهر اصغر، توی حیاط بود و داشت بیرون میرفت. حوصله‌ام سر رفته بود. کنار حیاط روی پله ها نشستم که فاطمه خانم از در اومد تو. نگاهی به هم انداخت و گفت به به خانم، چیزی احتیاج ندارید براتون بیارم؟ دست باچه بلند شدم و گفتم سلام خانم جان، خوش اومدید. با عصبانیت گفت کی بهت گفته بیکار بشینی؟ مگه نگفتم باید کنار بقیه کار کنی؟ فکر کردی چون اون پیر خرف مرده میتونی از زیر کار در بری به بهانه عزادار بودن؟ اسم بیبی رو که آورد دستامو از حرص مشت کردم، جوری که ناخنام تو گوشت دستم فرو رفته بود. ادامه داد دیالا بودو طویله رو تمیز کن. چشمی گفتم و به سمت طویله رفتم. کم بزرگ نبود. بالاخره طویله گله خام بود. تمیز کردنش وظیفه یکی از خدمه مرد بود. اما از اون روز فاطمه خانم پنهون از چشم صادق خان تمیز کردنش رو گردن من انداخت. یادم هر بار تمیز کردنش 3-4 ساعتی طول میکشید و اونقدر کتک خوردم به خاطر زمان زیادش که آخر از ترس کتک نخوردن 1 ساعت تمومش میکردم. کارم شده بود کار کردن و کتک خوردن و شبا هم بدبختی کشیدن از دست وحشیگری های اصغر. روزا به امید این بودم که سر از کار فاطمه در بیارم و راز اصغر رو بفهمم. اما اون زرنگتر از این حرفا بود. زهرا خانم ازم میخواست کارایی کنم که اصغر رو سمت خودم بکشونم، اما اونقدر ازش نفرت داشتم که نمیتونستم. فاطمه خانم هم هر موقعیتی گیر می آورد اصغر رو به جونم مینداخت و کتکای وحشتناک اونم به کتکای مادرش اضافه شده بود. چند ماهی با همین شرایط وحشتناک و سخت کنار اومدم تا اینکه تصمیم گرفتم با صادق خان بی خبر از همه جا حرف بزنم. اون روز از صبح که بیدار شده بودم دنبال فرصتی بودم تا خودمو به صادق خان برسونم. بالاخره توی فرصت مناسب سمت اتاقش رفتم و چند ضربه به درش زدم. صدای صادق خان می اومد که می گفت بیا تو. در رو آروم باز کردم و سری رفتم داخل اتاق و گفتم سلام صادق خان. صادق خان که داشت یه دسته پول میشمرد سرش رو بالا گرفت و با نگاهی که معلوم بود از حضور من متعجب شده آروم گفت بفرما عروس. چه عجب، بالاخره ما تو رو دیدیم. صادق خان زیاد سمت من نمی اومد. یه جورایی از دیدن من فراری بود. زهرا خانم معتقد بود که میخواد داغ دلش تازه نشه. قبل از اینکه به حرف بیام
چشمم به رخت خواب گوشه اتاق افتاد. یعنی صادق خان شبا هم اینجا میخوابید؟ تو همین افکار بودم که گفت چی شده عروس؟ کاری داشتی؟ گفتم صادق خان، راستش چند وقت پیش گفته بودید هر وقت چیزی احتیاج داشتم به شما بگم. نمیدونم درسته گفتنش یا نه. اما فاطمه خانوم از من بیزاره. بعدم نگاه به چشماش کردم تا عکس‌العملش رو زیر نظر بگیرم و ادامه دادم اما دلیل نفرتشون رو نمیدونم. میخواستم از شما کمک بگیرم که شاید مشکل از من باشه و خودم رو اصلاح کنم. دلم نمیخواد رابطم باهاشون اونقدر بد باشه. اخم غلیظی صورت صادق خان رو پوشوند و با صدای محکمی گفت چطور مگه؟ اذیتت کرده؟ منو منی کردم و گفتم من نمیخوام گلگی کنم صادق خان. من هیچ وقت مادرم رو ندیدم. اما بیبیم تعریف کرده مادرم همیشه میگفته بدیهای دیگران رو نباید به رو آورد و بیان کرد. دست روی نقطه ضعف صادق خان گذاشته بودم. به محض اینکه اسم مادرم رو آوردم نگاه صادق خان پر از غم شد. داشتم موفق می شدم. واسه همین ادامه دادم و گفتم مادرم خدا بیامرز زن خوبی بوده. منم میخوام مثل اون باشم. نمیخوام بدی کنم به کسی. اما خب فاطمه خانوم حتما یه مشکلی داره با من که اینجور با هم بدتا میکنه. میخوام بدونم شما خبر دارید؟ به شما چیزی نگفته؟ همون جور که خشم و عصبانیت از چشماش فوران میکرد گفت خبر دارم عروس، نگران نباش، من درستش میکنم. و با عجله از سر جاش بلند شد و از کنارم رد شد و بیرون رفت. درو هم پشت سرش بست. همونطور که سر جا ایستاده بودم لبخند پیروزمندانه‌ای زدم و گفتم شروع شد فاطمه خانوم. بچرخ تا بچرخیم. چشمای من شاید نتونه وحشی بازیای پسر احمقت رو تموم کنه، اما اونقدر قدرت داره که صادق خان رو دشمنت کنه. از این به بعد علاوه بر خودم با اسم مادرم هم زندگی میکنی. اصغرم به نوبتش. گاماس. توی اتاق چرخی خوردم و چشمم به یه تیکه پارچه که کمی از اون از لای رخت خواب بیرون اومده بود خورد. کنجکاو به سمتش رفتم و بیرون کشیدمش. یه روسری قرمز بود با کلاه زرد. گذاشتمش سر جاش و فوراً برگشتم و از اتاق بیرون اومدم. همین که داشتم میرفتم در اتاق فاطمه خانوم باز شد و صادق خان بیرون اومد و پشت سرشم فاطمه. جوری به هم نگاه میکرد که احساس کردم با چشماش داره به هم چاقو میزنه. صادق خان با صدای بلند گفت اسرا دخترم، تو عروس من نیستی، دخترمی. من چند روزی میرم شهر، به همه سپردم مواظبت باشن، مخصوصا فاطمه خانوم. با حرفایی که زد متوجه شدم چیزی از حرفای من نگفته بود بهش. آروم گفتم ممنونم صادق خان، نگران نباشید، من خوبم. چشم، اگه کاری داشتم به فاطمه خانوم میگم. صادق خان سری تکون داد و حدود 1-2 ساعت بعد با اصغر و یکی از خدمه‌های مرد راهی شهر شدن. همین که پاشونو از در عمارت بیرون گذاشتن، فاطمه خانوم که برای بدرقه کردنشون تا در عمارت رفته بود با قدم‌های کوتاه به سمتم اومد و گفت دختری 20 سالها که مادر هرزد آدم خوبی بوده. آره، به 4 تا استخون پوسیده زیر خاک مینازی، میری پیش صادق خان مادرم میکنی، فکر میکنی من هیچی نمیفهمم. آره؟ صحرا با ترس به همون نگاه میکرد. دروغ چرا؟ خودم هم ترسیده بودم، جوری که احساس میکردم دست و پاهم دارن میلرزن. که یه دفعه حمله کرد به سمتم. 4 قدم از سرم کشید. موهای فر بلندم رو دور دستش پیچید و منو دور حیاط میکشید. انگار زورش به اندازه 10 تا مرد زیاد شده بود. موهای سرمو میکشید و تهدیدم میکرد و میگفت دختره هرزه، پدرتو در میارم، روزگارتو سیاه میکنم. از درد احساس میکردم مغز سرمو داره میکشه. به التماس افتاده بودم اما آروم نمیشد. با دست و پا و هر چیزی که دم دستش بود منو میزد. زهرا تحمل نکرد و جلو اومد و گفت خانوم جان، این بچه است، غلط کرده، تو رو خدا نزنیدش، گناه داره. فاطمه خانوم با خشم و عصبانیت رو به زهرا گفت برو گم شو اونور، دخالت نکن. بعدم رو کرد به زیور و گفت این هرزه رو بنداز تو طویله. بعدم به زهرا طعنه زد اگه ببینم یا بشنوم کسی از این عمارت یه قطره آب یا یه لقمه نون داده بهش، اونم میندازم ور دست این توی همون طویله. زیور منو به سمت طویله میبرد. جون نداشتم بلندشم و تن داغونم و روی زمین میکشید که خواهر اصغر از اتاقش بیرون اومد. با اینکه زیاد به من محل نمیذاشت اما اذیت خاصی هم نمیکرد
و فقط بعضی وقتا میخندید به اذیت کردنای مادرش. با صدای بلند گفت: مادر، چه خبره؟ باز چی کار کرده؟ هیچی مادر. دختره پاپتی فکر کرده من نمیفهمم. امروز رفته پیش پدرت بدگویی تو رو کرده. چشمام گرد شد از حرفی که شنیده بودم. پری با چشمای گرد شده گفت: درباره من چی گفته مادر؟ گفت: هیچی. گفته تو اذیتش کردی و کتکش زدی. دستامو به زور از دو دستای زیبا رها کردم و گفتم: به خدا دروغ میگه پری خانم. من چیزی پشت سر تو نگفتم. اما اون حرف مادرش رو بیشتر قبول داشت و اومد سمتم و دوتایی شروع کردم به کتک زدنم که یه دفعه فاطمه خانم با لگد محکمی توی دستم زد. صدای خورد شدن استخونش رو با گوشای خودم شنیدم. دلم ضعف رفت و چشمام سیاهی رفت. با درد شدید دستم به هوش اومدم. مثل بدبخت افتاده بودم گوشه طویله و از درد به خودم میپیچیدم. اما تا شب هیچ کس سراغم نیومد. یکم ناله کردم و به سختی خودمو به در طویله رسوندم. با دست سالمم کوبیدم به در، اما خبری نشد. دیگه ناامید سر جام نشستم و آهسته اشک میریختم که در باز شد و زهرا خانوم با بغض داخل اومد و گفت: الهی بمیرم، اما شما رو توی این حال نبینم خانوم جان. به دستم اشاره کردم و گفتم: دستم درد میکنه زهرا خانوم. کنارم نشست و نگاهی بهم کرد و گفت: شکسته خانوم جان. نداشتم بلند شم. زهرا به زور زیر بغلمو گرفت و سعی میکرد منو از روی زمین بلند کنه و از طویله بیرون ببره. آروم گفتم: نکن زهرا خانوم، براتون بد میشه. زیر لب گفت: نه خانوم جان، خود بی صفتش گفت بیام. آخه از صادق خان میترسه. بعد از شنیدن این حرف دیگه مقاومتی نکردم و به کمک زهرا خانوم به زور تا اتاق رفتم. زهرا خانوم با حال زار گفت: حالا من باید چی کار کنم برا دستتون خانوم جان؟ الهی بمیرم برا بی مادریتون. از درد به خودم میپیچیدم و با زهرا گریه میکردیم که متوجه شدیم سر و صدایی از توی حیاط عمارت میاد. زهرا خانوم گفت: خدا کنه طبیب خبر کرده باشن. و با هول رفت بیرون و سری با قیافه خوشحال برگشت و گفت: خانوم جان، یکم داد و بیداد کن. با تعجب نگاش کردم و گفتم: چی؟ دست باچه گفت: میگم یکم داد و بیداد کن. داد بزن، بگو دستم درده، چه میدونم. یه چیزی بگو که صدات از این اتاق بره بیرون. گفتم: چرا آخه؟ کلافه تر از قبل گفت: ای داد بیداد، زود باشین دیگه، الان میره. نمیدونستم چی میگه، اما شروع کردم به فریاد کردن و زهرا سراسیمه خودشو از اتاق بیرون انداخت. نمیدونستم داره چی کار میکنه. چند دقیقه ای گذشت که خوشحال برگشت. گفتم: چی شده زهرا خانم؟ داری چی کار میکنی؟ صداشو پایین آورد و گفت: خانم جان، آقا عارف اومدن سر بزنن. ایشون معتمد صادق خانن. هر بار که صادق خان میرن شهر برای سرکشی و کم و کسری میان سر میزنن. با فاطمه خانم حرف میزد. شما فریاد زدید، رفتم گفتم دستتون شکسته و طبیب میخواید. بعدم خندید و ادامه داد: باید قیافه فاطمه خانم رو میدیدی. وقتی عارف خان پرسید چی شده، به تته پته افتاده بود. درد دستم فراموشم شد. پرسیدم: آقا عارف با من بود که میگفت چی شده؟ اونقدر با ذوق این جمله رو گفتم که لبخند روی لبای زهرا خانم خوش شد و متعجب گفت: خانم جان، چرا ذوق میکنی؟ گفتم: وا چه ذوقی؟ دارم میگم میخواد کمکم کنه. زهرا مشکوک ادامه داد: بله، فاطمه خانم ترسید، گفت از پله افتادی. ایشون هم سری رفت یه طبیب. اونقدر خوشحال شدم که تمام اتفاقات اون روز یادم رفته بود. لبخند میزدم و به چشمای مهربون عارف فکر میکردم که زهرا گفت: اسرا خانم، با شما هستم. گفتم: چی گفتی؟ گفت: میگم چرا میخندی؟ گفتم: نه، نمیخندم. اما زهرا خانم ولکن قضیه نبود و گفت: خانم جان، شاید حرفم درست نباشه، ولی تو رو خدا حواستون رو جمع کنین. فاطمه خانم خیلی زن تیز و هوشیاریه. این رفتار شما رو ببینه پیش خودش خدای نکرده فکرای بد میکنه. گرهی به ابروام انداختم و گفتم: چی میگی زهرا؟ تو که نمیدونی چه دردی میکشم. خوشحالم که طبیب داره میاد. صدای آلا گفتن عارف که به گوشم خورد انگاری توی دلم قنداب میکردن.
در اتاق زده شد. زهرا در رو باز کرد و قامت رعنای عارف توی آسونه‌ای در ظاهر شد. عارف با تعجب نگاهی به سر و صورت زخمی من انداخت. بغض کردم. سرمو از خجالت پایین انداختم. بدبختی از سر و رو میبارید. فاطمه از پشت سر با چشم و ابرو برام خط و نشون میکشید. نتونستم تحمل کنم و بغضم شکسته شد و زدم زیر گریه. عارف با عصبانیت گفت: فاطمه خانوم، مطمئنی از پله ها افتاده؟ گفت: آقا عارف، حرفا میزنی یا؟ پس چه شده؟ لابد من زدمش. عارف با تعجب بهش نگاه کرد و گفت: من کی گفتم شما زدیدش فاطمه خانوم؟ همون موقع طبیب جلوم نشست و گفت: شکسته، بد جورم شکسته. چرا کبود شده؟ کی خوردی زمین دختر جان؟ با صدایی که از ته چاه در می اومد گفتم: صبح. فاطمه خانوم سراسیمه اومد داخل و سرمو بوسید و گفت: دختر جان، چقدر گفتم بذار طبیب خبر کنم، دیدی گفتم شکسته، هی میگفتی نه. با نفرت بهش نگاه کردم. یه آدم چقدر میتونه پست و دروغگو باشه که توی چشمای طرف زل بزنه و تو روز روشن دروغ بگه. چشمای عارف پر از خشم و عصبانیت بود. رو به طبیب کرد و گفت: من میرم آقاشو خبر کنم. لطفاً شما هم هر کاری لازمه براشون انجام بدید. و با عجله رفت. نمیدونم چقدر گذشته بود که صدای پدرمو شنیدم که صدام میزد: اسرا، اسرا بابا. زدم زیر گریه. با صدای بلند زجه میزدم. پدرم اومده بود و از در اتاق که اومد این ور خشکش زد و گفت: اسرا بابا، چرا این شکلی شدی؟ گفتم: پدر، تو رو خدا منو با خودت ببر. پدرم نشست کنارم. سرمو روی سینش گذاشت. دستاش از شدت عصبانیت میلرزید. صدای نفساش مشخص بود که چقدر عصبیه، اما به هم آرامش میداد. عارف ایستاده بود و با ناراحتی به همون نگاه میکرد. آروم گفتم: پدر جان، تو رو روح بیبی قسم منو ببر خونمون. گفت: میبرم بابا، میبرم. تا پدرم این حرفو زد، فاطمه خانوم دستپاچه جلو اومد و گفت: ای وای آقا سردار، والا شرمنده. اصغر گفته تا خودم نیستم جایی نره. پدرم فریادی کشید که فاطمه خانوم رنگ از روش برید و گفت: اصغر غلط کرد. اگه مرد بود، اگه یه جوجنم داشت، حال و روز زنشین نبود. منو خر فرض کردین؟ از پله افتاده یا زیر مشت و لگد به این روز افتاده؟ هر کاری خواستین کردین، کوتاه اومدم. گفتید نه یا اینجا نیومدم تا اعصابشو خورد نکنید. نگفتید بی کس و کار فرضش میکنید، دست و پاشو خورد میکنید. پدرم آروم زیر بغلمو گرفت و از جا بلندم کرد. با نگرانی به زهرا خانم نگاه کردم. چشماشو روی هم گذاشت و سرشو به پایین خم کرد و به هم فهمون حواسش به خودش هست. دوتاییمون خوشحال بودیم. از در بیرون رفتیم و عارفم همراهمون راهی شد. شونه به شونه پدرم بودم و کسی که دوستش داشتم پشت سرم آهسته راه می اومد. حاضر بودم هزاران فرسخ راه برم، ولی هر دوتای اونا کنارم میموندن. بالاخره به خونه آقام رسیدیم. دلم برای تک تک آجرای این خونه پر میکشید. رفتم توی اتاق و گوشه‌ای نشستم. پدرم آه میکشید و نمیدونست چی بگه که عارف این سکوتو شکست و گفت: سردار خان، شما دختر پاکی دارید. ایشالله خدا بهتون ببخشتشون. حقیقتش نمیدونم چی بگم. فقط میتونم بگم متاسفم. بعد از گفتن این حرفا سرشو پایین انداخت. همون لحظه در خونه رو زدن. پدرم از جا بلند شد و رفت تا در رو باز کنه. سرمو پایین انداخته بودم و به گلای قالی خیره شده بودم که برای اولین بار اسممو از زبون عارف شنیدم که گفت: اسرا خانم، ازتون میخوام ضعیف نباشید. میدونم زندگی کردن با اصغر از مرگ هم بدتره، اونم برای دختری مثل شما. محو صدا شده بودم که با جمله‌ای که با صدای لرزونش گفت دلم آتیش گرفت. گفت: کاش سرنوشت جور دیگه رقم میخورد تا هیچ وقت شما رو توی این حال نمیدیدم. دختر سرزنده‌ای که چشماش از نظرم زیباترین چشمای دنیاست، که خندیدنش بهترین بهونه زندگیه. به اینجا که رسید صداشو آرومتر کرد و زمزمه وار گفت: کاش زودتر شما رو دیده بودم و حرف دلم رو زودتر از اینا بهتون گفته بودم. قلبم جوری توی سینم میزد که احساس میکردم هر لحظه ممکنه از جا کنده بشه. پدرم همون لحظه وارد شد و گفت: ببخشید آقا عارف، همسایه بود. عارف از جاش بلند شد و گفت: اختیار دارید سردار خان، من شرمنده‌تون هستم.
حسین حساب بدی که در حق عصر خانم کرده رو میده. برادرمه درست، اما مطمئن باشید کارش رو بدون جواب نمیذارم. پدرم دستشو روی شونه عارف گذاشت و گفت آقا عارف، تو امروز دخترم رو نجات دادی. حساب رست، فقط خداست.